دوستان عزیز، امروز میخوایم بریم پل پردلیس میانه، یکی از پل‌های قدیمی و باستانی میانه. مسیرش از روستای کهبنان یا همون کبلان میانه میگذره. بعد امیدوارم که از مسیر و دیدن این ویدیو لذت ببرید. عزیز، رسیدیم پل پردلیس، پلی که 9 دهنه داشته، متعلق به اواخر دوران ساسانی یا صفوی بوده. دهنه‌هاش بیشتر ریزش کرده، رسیدگی نمیشه به این پل. تنها مسیر دسترسی از آذربایجان ایران به قفقاز یا اردبیل بوده. امیدوارم که از این زیبایی تاریخ لذت ببریم. منو هم حمایت کنیم میزنم. زیبایی های معمارای باستانیمون، کارهای زیباشون تو این همه سال دوام آورد. حیف که رسیدگی نمیشه. Götüydü. Ama sabır çalıştı. Da.